خب امروز جلسه چهارم کلاس آموزشی CSSD در خصوص سوالاتی که عزیزان همکاران از من پرسیدن. من پاورپوینتی آماده کردم که روی پاورپوینت بهتون توضیح خواهم داد. سوال اول، من تصویر خودم رو بردارم که بتونید کامل ببینید. پرسیدن که پیرو وایس جنابعالی یعنی من در مورد اینکه اسپور فوری یعنی اندیکاتور بیولوژیکال فست قابلیت کش در محیط انکوباتور معمولی را ندارد. فقط در انکوباتور خودش با نوع فلورسانت که تولید میکنه قابلیت تشخیص اسپور زنده رو داره. با همکار واحد میکروب صحبت کردم، گفتن در اصل عملش امکان گذاشتن در انکوباتور معمولی رو داره و بعد از 48 ساعت محیط کش از بنفش به زرد تغییر رنگ میده. دوستان فکر میکنم توضیح هم یا کامل نبوده یا متوجه نشدید. من نگفتم اندیکاتورهای فست قابلیت کشت ندارن. من عرض کردم که اندیکاتورهای فست برای مکانیسم عمل کرده فلورسنت طراحی شدند. یعنی اگه شما میخواید توی 20 دقیقه پاسخ بگیرید اساساً کشت نمی کنید اینها رو. شما بر پایه طیف فلورسنت اسپورهای زنده و مرده رو اصلا تشخیص میدید. من نگفتم قرار نیست کشت بکنید، اما سوال اینجا پیش میاد. شما یک بیولوژیکال 3 برابر قیمت بیولوژیکال معمولی خریدید، بعد این رو کشت میدید توی 48 ساعت، حالا احتمالاً آتروفئوس بوده. بعد چه اتفاقی میفته؟ شما به یک روش اشتباه مثل این میمونه، کسی میره مرسدس بنز اس 500 میخره، بعد با این بار جابجا میکنه. من نگفتم با بنز اس 500 بار جابجا نمیکنن، نمیشه کرد. گفتم با اون بار جابجا نمیکنن. حالا اگه شما باش بار جابجا کردید اوکی. ساینتیفیکالی این برای فلورسنت طراحی شده، اما هر اسپوری شما بهش غذا بدید زنده باشه، آنزیمایی ترشح میکنیم، محیط کشتش رو تغییر رنگ میده. پس اگر که شما اندیکاتور بیولوژیکال فست دارید به روش عادی اینها قابل کشت دادن هستند. البته بسته به آنزیم و محیط کشتی که براش طراحی شده این اتفاق میفته. بعضی ها پروو نشدن، بعضی شرکت های سازنده محیط کشتشون این قابلیت رو هم داره. پس من باید حواسم باشه در خصوص اندیکاتورهای بیولوژیک فست نسبت به اینکوبیتورش پاسخ رو من باید مطالعه بکنم، وگرنه در حالت عادی بخوای استفاده بکنید که اون یه قصه است جدا. سوال بعدی رو با هم ببینیم. پرسیدن در خصوص پارافین و جایگزین با اسپری روان کننده صحبت داشته باشیم. این رو احتمالاً میبینید دیگر. ببینید هر ماده‌ای که با فرایند استریلیزاسیون سازگاری داشته باشه یعنی چی؟ یعنی اجازه بده سطح ابزار استریل بشه، از اون ور تداخل کمیکال هم روی ابزار نداشته باشه، این برای روان کننده مناسب هست. حالا اینکه ما پارافین، انواع پارافین مثل این که داریم، من خیلی تخصصم نیست، اما پارافین های مدیکال گرید میتونن این نقش رو بازی بکنن که عمدتاً پارافین های سفیدن، رسوب نمیگذارن روی ابزار و بعد از استریل هم در فرآیند استریل نه وپوریت میشن و تبخیر میشن و نمیمونن روی ابزار، به خاطر همین قابل استفاده هستن. سوال بعدی پرسیدن که پارچه SSMMS برای ست‌های بزرگ شیکتی و پروتز که سنگین هم هست مناسب استفاده بشه یا نه؟ در بیمارستان ما کلاً از شانه پارچه استفاده میکنیم. خیلی ممنون که از شانه پارچه استفاده میکنید. خداوند مریضهای شما رو رحمت کند. ببینید
آیه خاصی نداره در خصوص وزن SMS. اما بسته‌بندی ست ها توی همون 11607 که جلسه سوم فکر کنم صحبت کردیم تشریح شده که بسته‌بندی باید قابلیت تحمل وزن پک رو داشته باشه. بعضی موقع ها پارچه SMS مثلا امریکایی خیلی قدرت داره، تا 40 کیلو هم میتونه تحمل بکنه. اما فقط این نیست، باید اپراتورها هم توانایی حمل و ترانسپورتش رو داشته باشن. بعضی موقع ها بسته‌بندی ها اینقدر سنگینن که همکار اپراتور نمیتونه رو حمل بکنه. به خاطر همین رعایت کردن وزن بسته‌بندی برای اینکه ابزارها اینقدر سنگین نباشن که بسته‌بندی آسیب ببینه و همینطور اپراتور بتونه اینا رو هندل بکنه وجود داره. همین قاعده در خصوص بسته‌بندی های محصولات مصرفی هم هست. مثلا من این تجربه‌ای دارم، چند سال پیش یه شرکتی در انگلیس بسته‌بندی های رول های ویپک 40 رو که عمدتاً یه دونه دو تایی این کرده بود 4 تایی، توی کامپلینس یعنی توی تطابق با استانداردها دچار مشکل شد به دلیل اینکه اپراتور دیگه برای برداشتن این کارتونی که توش 4 تا رول 40 سانت بود نیازمند به حساب جک پالت و اینجور چیزا بود. از لحاظ سخت افزاری بیشتری نیاز داشت برای حمل و نقلش. به خاطر همین تغییر دادن بسته‌بندیش رو به سایز کوچیک‌تر. پس وزن ست که توسط حالا شرکت هم تامین میشه باید با اون دوتا موضوعی که خدمتتون عرض کردم سازگاری داشته باشه. پرسیدن که برای دستگاه پلاسما ویال بیولوژیکال باید هفته‌ای باشه. این فکر کنم عکسمو جابجا بکنم که روی نوشته ها نیفته. بذارید من عکسمو بیارم اینورتر از اینجا. پرسیدن که برای دستگاه پلاسما ویال بیولوژیک باید هفته‌ای باشه مثل اتوکلاو بخار یا برای هر چرخه باید یه دونه بذاریم. ببینید استریلایزر مهم نیست چی و بیولوژیکال مهم نیست چی. هر آنچه که 11138 توضیح داده همون توی بخار و پلاسما یکسانه. من جایی ندیدم که این دوتا را از همدیگه تمییز قائل بشن، بگن نه این انقدر در روز اون انقدر در روز. اما یه نکته، یه سوالی پرسیدن چون سوال شفاهی بود، من توی تکست ها ندارم، این بود که دستگاه پلاسمامون تازه نصب شده، امروز نصب شده، فرایند به حساب اوپنینگش چیه؟ چی کار کنیم؟ اینا چی راه اندازی بکنیم؟ یه پاس میکنم. من فکر میکنم که همکارانم نتونستن وصل بشن چون معمولا توی قسمت چت کلی هینت و کامنت میومد، الان هینت و کامنت نمیاد، شاید اصلا لایو نشدیم. پاس میکنم یه دقیقه تو گروه چک بکنم. من فکر میکنم که VPN هاتون متصل نشده به دلیل اینکه خیلی ها نتونستن لاگین بکنن. حالا اینو به نهایتا ویدیوش رو بعداً توی تلگرام یا یوتیوب به شکل آفلاین میبینید. فرایند پاگشای دستگاه استریلایزر چیست؟ سوال اینه. یه دستگاه خریدیم، نصب کردیم، میخوایم اینو پاگشا کنیم، روشن کنیم. پروتکل میگه شما همون اتفاقی که بعد از کالیبراسیون انجام میدید رو برای دستگاه نو هم انجام میدید. یعنی 3 مرحله اندیکاتور بیولوژیکال باید بذارید، 3 تا پشت سر هم، به جز تستای دیگه. اگر که این 3 تا تست ریزالتش نگاتیو بود و مشکل رشد میکروبی نداشت شما میتونید استفاده بکنید. کنارش اگر دسترسی دارید PCD پلاسما که مستحبه، اما اندیکاتور شیمیایی پلاسما واجبه، کنارش باید استفاده بکنید. سوال بعدی گفتن راه تشخیص پارچه نانوون که ملت بلون دارد و بچه افتراقمون با پارچه‌ای که فقط اسپان دارد. یعنی سوالشون اینجوریه، مثلا به زبان علمیش میشه پارچه SSS با پارچه SSMMS یا SMS چه فرقی دارد؟ من عرض میکنم. ببینید 5-6 روش وجود داره که شما اینو تشخیص بدید.
یکیش که ما از کمپانی سازنده تکنیکال دیتا شیت میگیریم که توش توضیح داده که این باکتریال افیشنسیش چیه، مقاومتش چیه، این چیزا. فرض میکنیم شرکتی این رو نداره. من باید بهتره که یه SSS داشته باشم و SMS هم داشته باشم، ریفرنس بتونم مقایسه کنم. چرا؟ مثلا یه تستی داره، تست استون هست که به لاکا میزنید، به ناخن میزنید، گوش پاک کنه با استون خیس میکنید، روی اون دوتا میکشید، SS و SMS. ملت بلون حلال در آستون، اسپانبان دیر حله. یعنی شما این دوتا رو مقایسه میکنید متوجه میشید که اون که ملت بلون داره زودتر حل شد. این یه تسته، به همش مقایسه ای. تست دوم تست نور، این دوتا رو در یک نور مشخص میگیرید. SSS نور بیشتری رد میکنه، ملت بلون دار نور کمتری رد میکنه. بعدی تست قطره رنگیه مثل جوهر. SSS سریعتر رد میکنه مایعات رو. SMS به دلیل اینکه ملت بلون فیلتریشن داره و آبدوست هم هست دیرتر رد میکنه. دیگه خدمتتون عرضم تست کشسانی هم هست. کش که میدید SMS مقاومتر از SS سخت‌تره، سفت‌تره، آهار کمتری داره، خشک است SSS. اما SMS به دلیل ملت بلونش نرم‌تره. زیر میکروسکوپ هم میتونید بگیرید. تست شعله هم داره، با فندک بغلشو میگیرن. اون که SMS داره درونش یک رگه های سفیدی از ملت بلون رو شما میبینید. اینا تکنیکاییه که من بلد بودم برای تشخیص SS و SMS. سوال بعدی گفتن که این سوال جدیده، فکر کنم مال همون داغه. گفتن که کپسول داخلی نوویال باید شکسته بشه. یه فکر کنم 7-8 سال پیش یه چیزی مد بود، اینو زوم بکنم، 7-8 سال پیش یه چیزی مد بود، تو سوالاتی که واضح بودن یه جوابی داشت، بهش میگفتن پنپه. یادتون میاد پنپه؟ پس من چگونه، من ساختار بیولوژیکال رو باید بدونم دیگه. ساختار بیولوژیکال میدونم و میدونم که اسپور اون پایین تو اون کاغذه است، اون ویاله هم توش غذای اون اسپور است. خب من اینو نشکنم این دوتا که به هم نمیرسن که، درسته؟ پس باید بشکنم. سوال بعدی رو با هم ببینیم. اینو میارم اینور که این سوال قشنگ ببینیم. مسئول اتاق عمل ما میگه به جای کلاس 6 که گرونتره 2 تا کلاس 4 بذار، هم جمعش میشه 8، بهتره، هم ارزون در میاد. عالی. اون کلیپه بود که از یارو میپرسیدن شما دشواری دارید، میگفت دشواری ما دشواری نداریم. نه دشواری نداره، اصلا شما چیز کن. من میگم 6 تا کلاس 1 بذار روند در بیاد، نمیدونم، یا 5 تا بذاری کلاس 5 میگن خیلی دقیق تره. مسئول اتاق عمل تو به من نشون بده، من میخوام از نزدیک ببینمش. این پاسخ نداره، احتمالا شما پاسخشو میدونید. دوباره عکسم باید جابجا بکنم که سوالا رو ببینیم. نوشتن که سلام، وقت بخیر، ممنون از زحمات آقای فلانی. لطفاً در مورد شان‌های یک بار مصرف که مقاومت کمی برای ستای سنگین دارن یا گاهن لبه‌های سینی ابزارالاتشان شان‌های یک بار مصرف موقع جابجایی پاره می‌کنه که توضیح بدن. آیا میتونیم شان‌های SMS رو اول و لایه دوم رو پارچه انتخاب بکنیم تا جلوی پارگی گرفته بشه؟ ببینید استفاده از دو نوع پوشش متداول هست. توی جلسه دوم فکر میکنم توضیح دادم که تو اروپا همین شکلیه. لایه درونی رو کرپ میپیچن به دلیل باکتریال بریر افیشنسی بالاتر، بیرونی رو SMS میبندن به دلیل استحکام بالاتر. شما اگر که سینیتون رو دارید درونش رو SMS میبندید، بیرون رو پارچه، شما اینو دو لایه نباید حساب بکنید،
شما باید یک لایه حساب بکنید. میتونید 2 لایه SMS ببندید که استاندارد بسته‌بندیتون رعایت بشه، یه لایه پارچه روش ببندید که مقاومت پارگی توش اتفاق بیفته. اما اینکه پارچه رو به عنوان یک لایه حساب بکنید، از نظر فقهی اگر که من رو به عنوان فقیه قبول داشته باشید، لایه پارچه‌ای جزو لایه به حساب نمیاد. گفتن در مورد استاندارد 11138 بند 7 صحبت بکنم. آخر پاورپوینت هم من کلی دیتا در موردش گذاشتم که اونجا صحبت بکنیم در موردش. گفتن فضای بینابین جزء فضای تمیز حساب میشه، فضای مابین فضای تمیز استریل. توی باز این عکس منو برام جابجا کنم اینجا. من یه دستیار لازم دارم برای اتاق فرمان که این کار رو انجام بده. این مسائل فقهی هر جا شما شک میکنید باید اون سخته رو در نظر بگیرید. میگن بین رکعت سوم و چهارم شک کردی باید فکر کنی سومه. بین فضای تمیز و استریل هر جا هست تمیز حساب میشه، استریل حساب نمیشه. یعنی لایه پایین تر رو باید شما در نظر بگیرید. و بین تمیز و کثیف اگر که یه فضای بینابین هست، اون فضا کثیف به حساب میاد. من باید یه فکری به حال جای تصویر خودم بذارم که این اتفاق نیفته. از شما عزیزان تشکر کردن و پرسیدن که در صورتی که بیمارستان از خرید اندیکاتور بیولوژیکال خودداری می‌نماید و به اندیکاتورهای شیمی اکتفا می‌کنند، توصیه جایگزینی وجود دارد؟ دارد؟ ندارد. اندیکاتور بیولوژیکال الزام اجباره. تو اعتبار بخشی بفروشیدشون، بهشون بگید آقا اینا بیولوژیکال استفاده نمیکنن. اینا هم که 4 تا گذاشتیم امانی از شرکت‌ها گرفتیم، بعد این شما رفتید می‌خوایم بهشون پس بدیم. این کار جوانمردانه نیست، درست نیست. ببینید یه سری چیزها جوانمردانه نمیدونم، در دنیای پزشکی حداقل ساحتی که ما توش داریم زندگی میکنیم یه سری چیزا مقدسه. شما میرید دستمال کاغذی هم از داروخونه میخرید، فکر میکنید که مثلا بهتره دیگه. هم مردم اینجوری ان دیگه، دیدین خمیردندون از داروخونه میخره، بابا همونی که بقالی میفروشه است. ولی ما به داروخونه به عنوان یک جای مقدس نگاه میکنیم و فکر کنیم اون احتمالاً جنس آشغالی و درو داغون به ما نمیده. پزشکی هم همینجوری. اون بدبختی که میاد بیمارستان فرش زیر پاشو میفروشه و میاد قراره که پیش من جراحی بشه، اون فکر میکنه که من اینقدر شرافت دارم که استریلیزاسیون، حالا خودش نمیدونه استریلیزاسیون چیه که، ولی فکر کنه من اینقدر شرافت دارم که کار درست رو دارم انجام میدم. نمیدونم. ببین اگر بیمارستان شما اتفاقی بیفته، آتبریکی، یعنی کسی فوت کنه خدای نکرده، چشمی کور بشه، اون آدم‌هایی که این تصمیمات رو میگیرن مسئولن. خب نکنن این کار رو. مثل این میمونه من بگم ما یک رستورانی داریم که به جای مثلا روغن خوراکی، روغن سوخته مثلا چه میدونم فلافلیا رو میریزه تو غذا. جایگزینی، توصیه، هیچی. سوال بعدیشون پرسیدن که برای سرویس و کالیبراسیون استریلایزرهای قدیمی که در حال حاضر پشتیبانی در کشور ندارن چیکار باید کرد؟ ببینید تو دنیا خب ما بخشی از دنیا نیستیم. تو دنیا شرکت‌های سازنده یک گارانتی میدن، یک تعهد خدمات پس از فروش که این ماکسیموم 10 ساله. تجهیزات بیمارستانی هم بعد 10 سال باید رینوویت بشن، نوسازی بشن. عمر مفیدشون از بین میره. یه بخش از این که شرکت‌ها نمیتونن خدمات بدن اینه که دیسکانتینیو شده، اصلا کارخونه سازندش دیگه نیست. خب قطعاتش نیست. اما یه سری شرکت‌ها هستن که این وسط کمک میکنه. یه سری مهندس هستن که حالا بیمارستانی بودن یا تو این شرکت‌ها بودن، این کارها رو میکنن.
دستگاهتون مدل و مشخصاتش رو به من بگید. شاید کسی رو میتونستم پیدا بکنم که بیاد دستگاه شما رو سرویس بکنه و احیاش بکنه. ضمن این که اگر که کسی دستگاه استیلایزر پلاسمایی از رده خارج داره برای جانسون اند جانسون، ما یک پروژه شروع کردیم. دستگاه استراد رو یه دونه میخوایم که با تخفیف خیلی زیاد، یعنی صرفا قطعاتش رو بگیریم، برای یکی از بیمارستان ها تعمیر بکنیم. یکی از دوستان من به عنوان اولین پروژه کاریمون در حوزه استراد برنامهش این هستش که یه دستگاه رو رایگان تعمیر بکنیم، یعنی اجرت تعمیر نداره. اگه قطعاتی بخواد، اگه قطعاتی هم نخواد که هیچ. اگر مرکزی دستگاه استراد داره میتونه بده به ما براش تعمیر بکنیم. ما منظورم اون هاست. خب سوال بعدی پرسیدن که در مورد اسکراپ های عزیز شمارش سوزن های نخ بعد عمل باید انجام بشه یا نه. من سوال رو خوندم، راستشو بخواین تخصصم نیست، بلد نیستم، نمیدونم. این بیشتر اینفکشن کنترلیه تا استریلیزاسیونی. من خیلی سواد اینفکشن کنترل ندارم. فقط اونجا که گفتن اولین مکان محاکمه CSSD قبول دارم، یه بخش عمده‌اش به خاطر ضعف علمی ماست. امیدوارم که ما اینقدر دانشمون بالا باشه که خیلی موقع‌ها بتونیم از پس این چالش‌هایی که واسمون درست میکنن بر بیاییم. سوال شده که آیا وجود مسئول CSSD برای CSSD الزامیه؟ آیا مسئول اتاق عمل میتونه همزمان مسئولیت رو بپذیره؟ حکایت اینکه مادر میتونه جای پدر رو هم بگیره. ببین اگر که بابا فوت کرده میگه هم واسش مادر بودم من واسش پدری کردم، اونجوری میشه. اما اساساً اگر که شما در یک سازمانی ساخت یافته درست میکنید و CSSD دارید، CSSD انقدر کار دارد که اصلا مسئول اتاق عمل یا هر کس دیگه تواناییش رو ندارد. نمیشه که من همزمان هم خلبان باشم هم مهماندار. تصور بکنید شما اومدید زاره ایرلاینز بلیت هواپیما خریدید، من خودم کاپیتانم، بعد هر از گاهی میذارم تو اتوپایلوت، میام به شما چایی میدم، پذیرایی میکنم، برمیگردم دور فرمون رو میگیرم. میشه؟ اگر میشه جوابش بله است. اگر نمیشه، مگر اینکه بیمارستانی داریم خیلی کوچیکه، 20 تخت خوابیه، CSSDش خیلی کوچیکه، اون موقع شرح کار خیلی کمه، اصلا بیمارستان از لحاظ استراتژیک مجبوره که این کار رو انجام بده، یعنی این دوتا آدم رو یکی بکنه. اون موقع شدنی هست. جهت انجام تست بودی که روزانه یا PCD هر دو نیاز به هولدر هست یا فقط PCD؟ تفاوت هولدرها در چیست؟ ببینید واجب، مستحب هم نیست. چرا؟ چون هولدره که شرایط پیچیده رو برای دستگاه شما پیاده سازی میکنه. خود اندیکاتورش، تو خدا اینا درست یاد بگیرید بعدا نگید زاره اینجوری گفته. من یکی از مشکلاتم با یه سری از عزیزان اینه که خوب گوش نمیدن. ببینید اندیکاتوری که برای PCD یا بوویدی که استفاده میشه، اون نواره که حالا من همراهم ندارم، این کلاس 6، این یک اندیکاتور کلاس 6. شما موقعی اون رو داخل هولدر قرار میدید، شرایط چالشی واسش ایجاد میکنید، میشه کلاس 2. خود اندیکاتور کلاس 2 نیست، چالش کلاس 2 میسازه. یعنی اگر یک روزی یک جایی در یک سرزمینی کسی اندیکاتور کلاس 6 نداشت، اندیکاتور بوویدیک یا PCD رو بدون هولدر داخل ست قرار بده، این همون حکم کلاس 6 رو داره. واضح بود؟ خداش. بعدی میگن که میشه جنس استاندارد پارچه هایشان رو بفرمایید؟ پزشکان ما ایراد نسبت به جنس پارچه ها میگیرن. من یه سلامی عرض کنم از همین تریبون به پزشکان گرامی، خسته نباشین، دستون در نکنه، کسی منکر زحمات شما نیست. اما شما میرید تعویض روغنی به
تعویض روغنیه میگید آقا روغن اونو نریز، مثلا اینو بدید، اینو بریز. تخصصشو دارید؟ پزشکید، خب ممنونم، مرسی، پزشک هستید. میرید کنسرت، بعد به ویولونیسته میگید آقا دو ماژور نزن، ره مینور بزن. میرید گوش میدید، گوشیتون خراب میشه، میرید میگید آقا پانکراسشو در بیار فلان کن. میرید شما نمیدونید. چرا فکر میکنید که چون پزشکید و تو بیمارستان هستید میدونید؟ ببینید ما در حوزه استیزاسیون دیتاهای مشخصی داریم. تنها در صورتی میتونیم با هم بحث بکنیم که جفتمون رفتیم استاندارد 11607 یا ین 868 رو با هم خونده باشیم، جفتمون به دو تا تعبیر مختلف رسیده باشیم. شما میگید آقا بند 2 ماده 4ش اینو میگه، من میگم نه آقا بند 2 ماده 4 شما اشتباه متوجه شدی، اونو میگه. اون موقع ما میتونیم نسبت به هم دیگه دیالوگ داشته باشیم. من کسی که تو عمرش یک بار هم ساز نزده، من چگونه از فارش بودن سازش توضیح بدم؟ این که پزشکانی که اعتراض میکنن به تجربهشون اعتراض میکنن، نه به چیز. البته که ممکنه مثلا پزشکی داره درست اعتراض میکنه ها، شما پارچه اساس میبندید، پارچه معمولی میبندید، پرزنت میبندید، پزشکی اعتراض میکنه میگه آقا بنده رفتم شرکت فلان توی دبی یه سمیناری گذاشته بوده، من رفتم دیدم همچی بسته بندی اونجا نیست. شاید اون داره درست میگه، من چون نمیدونم به چی اعتراض میکنه، به خاطر همین پاسخ شما رو این شکلی دادم که امیدوارم که پاسخ مناسبی داده باشم. دوباره اینو بیارم اینور. سلام، وقت بخیر. آیا تعداد اسپورهای موجود در ویال بیولوژیکال بخار استاندارد خاصی دارد؟ بعضی شرکت‌ها 2 مدل دارن که 10 به توان 5، یکی 10 به توان 6. خودشون میگن کمتر واسه اتوکیلا و بخاره، بیشتر واسه امهای زباله. آیا واقعا هم چیزی هست؟ یه سوال دیگه هم یکی باز از من شفاهی پرسیده بود. بذارید من باز اسکرین بزرگه رو بیارم چون باید چشم تو چشم باهاتون صحبت بکنم. دوستی پرسید من از کجا بدونم این اندیکاتور بیولوژیکال که دادن دست من زده 10 به توان 5 تا، از کجا بدونم 10 به توان 5 تا داره میکروب داره؟ از کجا بدونم؟ یا 10 به توان 6 نوشته، از کجا باید بدونم؟ من الان میخوام یک شعبده بازی براتون بکنم. این الان چیه؟ یه ترشیه، درسته؟ اینم یه کنسرو قیمه است. پشت کنسرو قیمه زده نمک 1.42 گرم. از کجا میتونید بفهمید زده 1.42 گرم راست نوشته یا نه؟ این گفته که نمکش 0.28 گرم. از کجا بدونیم؟ ببینید دوست من، قرار نیست هر چیز رو ما بدونیم. شما مگه میتونید اون رو بدونید؟ نمیتونید بدونید، درسته؟ البته که ما یه سری سازوکارهایی داریم به عنوان ساینتیست، باید از اون منظر بهش نگاه بکنید. سوالتون سوال درستیه. پاسخ چیه؟ اولا که روش‌های شمارش وجود داره. شما میتونید بیولوژیکال رو بدید آزمایشگاهتون، بگید این رو برای من کشت بده و شمارش کن. قبل کشت شمارش کن. بعضی ها تجهیزاتی رو دارن که میتونن شمارش بکنن، اما این شمارش مال شرکت سازنده است. شرکت سازنده‌ای که استاندارد 13485 رو داره و پای 11138 بیولوژیکال تولید میکنه متعهده. اگر که خیارشوریه به من زده 1 گرم توش 10 گرم داشته باشه، اون متعهده. بعدن اگر مشخص شد به هر دلیل من اینو خوردم مردم معلوم شد، پدر این خیارشوریه رو در میارن. این در این خصوص. اما یک تاکتیک بهتون میتونم بگم که این شاید کمک کنه. چیکار میکنید؟ ببینید بیش از 2-3 تا شرکت نمونه بگیرید. یکی از چیزای رشد اینه که شما منشأ دانشی بیش از یکی داشته باشید. چون ممکنه زاره، شما فکر کنید همه چیزاتون از زاره یاد میگیرید. خب زاره شاید اشتباه کرد، شاید یه جاهای اراجیف گفت. سعی بکنید که با بیش از یک
سورس ارتباط داشته باشید. بعد بتونید مقایسه کنید. کسی که تمام عمرش پراید سوار شده دلش پژو نمیخواد، دلش ماکسیما نمیخواد، زانتیا نمیخواد. شما تنها در این صورت میتونید ذائقه ساینتیفیکتون رو توسعه بدید که بتونید مقایسه داشته باشید. بیش از چند تا رو بگیرید، کشت بدید تو آزمایشگاه، ببینید کدوم بیشتر. اگه فرض کنید که 2 تا بیولوژیکالن، جفتی هم زد 10 به توان 5، اینا رو میدید تو آزمایشگاه، کشت میدید در 2 تا شرایط مساوی. بعد از 24 ساعت مقایسه میکنید، میبینید یکیش بیشتر رشد کرده به نسبت اون یکی. خب جوابش اینه که اون یکی بیشتر دارد احتمالاً. یکی از چالش‌هایی که توی بیولوژیکالا وجود داره اصلا اسپور اولیه است. بعضی موقع این اسپور بیولوژیکالا شرایط حمل و نگهداری مناسبی رو طی نمی‌کنن، دست شما میرسه همچی بیولوژیکالی نداره. حالا توی آخر عرایض هم عرض می‌کنم که تست شاهد نقشش چیه. ما با تست شاهد می‌فهمیم مثلا بیولوژیکال سالم بوده یا نبوده. سوال کردن که درباره پارچه ناعمومی رفرنس ایدال به یک بار مصرف بودن آن می‌خواهم و اینکه اگر به عنوان لفافه ست استفاده میشه باعث ملپلون داشته باشه تا فیلتراسیون میکروبی صورت پذیرد، اسپانبان به تنهایی قابل قبول نمی باشد. میشه رفرنس علمی و الزام وجود ملت در این لفافه نیز بیان نمایید؟ متشکرم. من فکر کنم توضیح دادم. یه مقدار البته یه خانمی با هم صحبت کردیم، یه مرکزی بود، گفتن من دارم میگم بیمارستان قبول نمیکنن. گفتم باید من وایس اون 8 دقیقه شما رو دادم، گفتن نه باید تو کتاب نوشته باشه. گفتم حالا من تو کتاب میدم ولی موضوع اصلا علم اصلا حتی کتاب ننوشته باشه. بعضی چیزها اینقدر واضحن که قرار نیست جایی نوشته باشن. نمیدونم ما چرا باید فکر میکنیم که باید چیزایی تو کتاب نوشته باشه. بعضی چیزها واضحن. اگر که شما نتونید ثابت بکنید که یک پوششی، یک پارچه‌ای استریل نگهداری میکند، پس استریل نگهداری نمیکند. این واضحه، نیاز به خیلی قال حسن و حسین و اینا نداره، واضحه. به خاطر همین درخواستم از همکارانم توی ستاد بیمارستان‌ها اینه که یه مقدار تو اینجور چیزها به منطق پشتش فکر کنن، به چراییش فکر کنن که چرا مثلا اگه طرف میگه این نباید استفاده، مثلا نانوون چرا یک بار مصرفه؟ خب من توی یکم وایسا گفتم دیگه، من میگم که اوکی توی نظریه ریاضیات جدید اون موقع بود زمانی که من دبیرستان بودم بهش میگفتن نقیض گذاره، یادتون میاد؟ اگه قرار باشه من ثابت بکنم یک بار مصرفه، من میگم من تو این بازی نمیام، شما ثابت کن 2 بار مصرفه، من قبول میکنم. متوجه عرض بنده شدید؟ بریم سراغ سوال بعدی. سوالات تموم شده. در خصوص ایزو 11138 باید صحبت بکنیم. من یه ذره اینو اینجوری کنم. شما الان با بیجامه تو خونه نشستی رو مبل لم دادی، گوشی دستت داری کلاس میبینی، بعد من تازه از سر کار اومدم مجبورم لباس بپوشم برای شما لایو بذارم. این واقعا درست نیست. ببینید ایزو 11138 بند 7 رو قرار بود که من بهتون توضیح بدم. بند 7 شرایط اینکوباسیونه، شرایط کشت، اینکوبیشن کاندیشن. میگه که یکی از چیزهایی که توی 1138 بند 7 توضیح داده دماست. ما چه دمایی رو برای کشت بیولوژیکال لازم داریم؟ اینا قال من نیست، قال 11138 درست شد. اگر که جای رفرنس خواستن بگفتن کی گفته، نگید تو رو خدا زاره گفته، میان سراغ من، برین سراغ استاندارد. میگه برای بخار ما از ژو باسیلوس استارو ترموفیلوس استفاده میکنیم. دمای کشتش هم بین 55 تا 60 درجه است. یه سوال همینجوری خودمونی،
واسهتون سوال بشه که چرا ژئوباسیلوس استاروترموفیلوس، چرا اون یکی اوس نه، چرا این؟ واسهتون سوال پیش اومده؟ واسهتون سوال پیش بیاد بعد در موردش برید تحقیق کنید، ببینید که چرا از این استفاده کردن، واسه اون یکی یه چیز دیگه استفاده کردن. به نظرم بهش فکر کنید. چرا دمای 55 تا 60 درجه؟ بعد این یه بازی گذاشته دیگه، 55 تا 60، یعنی 56 هم قبوله، 57 هم قبوله، تا 60 هم قبول. بسته به این که این انکوباتوری که استفاده میکنید چه استاندارد محلی یا استاندارد رو فالو میکنه، یا 60 درجه است یا 57 درجه است. اینه بازش. اینه یه مرکزی با من داشت صحبت میکرد، میگفتش که اگر مثلا 57 بشه 58 چی؟ ببینید این بازه 5 درجه است، 57 بشه 58 هیچ اتفاق نمیفته. اوکیه، این بازه هنوز تو بازه مطلوب هست. برای پلاسما هم ژئوباسیلوس استاروترموفیلوسه، اینم دماش عین همینه. پس بخار پلاسما اسپورش یکیست، شرایط کشتش هم یکیست. فقط چیش فرق میکنه؟ کالچر مدیاش، اون سطحی که اسپور روشه. توی اندیکاتور بیولوژیکال پلاسما اون کاغذی که روش بیولوژیکال ها مثلا استراحت دارن میکنن خوابیدن، اونها از جنس تایوکه، توی معمولی از جنس بخار. سوال، مسئلتون، آیا از اندیکاتور بیولوژیکال پلاسما در بخار میتونیم استفاده بکنیم یا خیر؟ جواب خیر. سوال چرا؟ جواب برای اینکه تایوکی که داخل ویال وجود داره در دمای 134 درجه ذوب میشه و مچاله میشه. محیط کشتتون، این یعنی اون قسمتی که بیولوژیکال اسپورها روش قرار دارن، کالچر مدیای کاغذه از بین میره. به خاطر همین نتیجه قابل اعتماد نیست. برعکس از مال بخار تو پلاسما میتونیم استفاده کنیم. جواب خیره. چرا؟ چون سلولوزی که داخل اندیکاتور بیولوژیکال بخار وجود داره، اون سلولوز با فرآیندی که در پلاسما وجود داره که هیدروژن پروکساید رو جذب میکنه ناسازگاری داره و نمیشه. سوال، آقا من بیولوژیکال پلاسمایی دارم که اون کالچر مدیاش دیسک فلزیه، تایوک نیست، اون وقت چه؟ جواب اون وقت بله، شما میتونید از بیولوژیکال پلاسمایی که کالچر مدیاش فلزیه در بخار هم استفاده بکنید. اتیلن اکساید دمای کشتش بین 30 تا 37 درجه است. اسپورش فرق میکنه. باسیلوس آتروفئوسه، همونیه که برای فور هم استفاده میشه. خب سوال، چرا باسیلوس آتروفئوس؟ چرا اون یکی استاروترموفیلوس نه؟ همون حکمی که در مورد آتروفئوس داریم همون حکمی است که در مورد ترموفیلوس داریم. فرمالدهید هم عین بخاره. سوال، آیا من از اندیکاتور بیولوژیکال بخار برای فرمالدهید میتونم استفاده بکنم؟ جواب بله، اما با یک شرط. اندیکاتور بیولوژیکال روشون یک لیبلی دارن که روش اندیکاتور کلاس 1 داره که اندیکاتور کلاس 1 شیمیایی است که تغییر رنگ میده و میفهمیم که این بیولوژیکال داخل دستگاه رفته یا نرفته. اگر که شما از بخار برای فرمالدهید استفاده بکنید، اون اندیکاتور بیولوژیکال که لیبلی که روش وجود داره اون لیبل تغییر رنگ نمیده. شما باید حتما یک لیبل جداگانه فرمالدهیدی روش بزنید که مطمئن باشید که سیکلتون درست انجام شده. پس در صورتی که من از بیولوژیکال فرمالدهید دسترسی نداشته باشم، از بیولوژیکال بخار به شرط اینکه یک لیبل فرمالدهید کلاس 1 روش بچسبونم میتونم استفاده بکنم. بند 2 یعنی ماده 2 بند 71138 دمای انکوباسیون رو میگه که این دما هر اسپور چه دمایی کشتی داره. اینها همینجوری در نیومدن، اینا حاصل پژوهشایی هستن که
باید مثلا ریلایبل باشه. آنچه که من خیلی یادشون میره که کدوم به کدومه، من یه توضیح اینجوری بدم فکر کنم کمک میکنه. ببینید اگه دمای اسپور دمای کشتش بالا باشه زمانش کمه 24 ساعت. اگه دماش پایین باشه زمانش بالاست. پس بخار و پلاسما و فرمالدهید که در دمای 55 تا 60 کش داده میشن، اینا 24 ساعته ریزالتشون میاد. اونی که 37 درجه 30 تا 37 درجه است، اینا 48 ساعته ریزالتشون میاد. الا کلنگی برعکس. اما در خصوص اندیکاتورهای بیولوژیکال فست که با تکنولوژی فلورسان کار میکنن قصه فرق میکنه. شرایط محیطی انکوباسیون. کجا حالا ما انکوبه بکنیم؟ محیط باید از نظر دما، رطوبت و سایر شرایط سالم باشه و محیط کشت هم مناسب رشد میکروارگانیسم‌ها باشه. محیط منظورشون اون محیط که اون غذا است. کنترل کیفیت هم توضیح میده که حتما از تست شاهد که استریل نشده باید استفاده بکنیم که مطمئن باشیم که بیولوژیکال خودش سالم بوده. یعنی شما تا هر سیکل یه دونه که اوتوکلاو اگر گذاشتید یه دونه هم بدون اوتوکلاو گذاشته باید استفاده بکنید. بعد دیگه حالا تفسیرشه چون فایل بهتون میدم دیگه نمیخونم روشو، یه توضیح بدم در مورد حالتهای مختلفی که ممکنه اتفاق بیفته. حالت یک اینه که شما بیولوژیکال شاهدتون تغییر رنگ میده، بیولوژیکالی که از اوتوکلاو در آوردید تغییر رنگ نمیده. یعنی شاهد مثبت، استریل شده منفی. این همون شرایط مطلوبی که ما دنبالش هستیم. حتما باید شاهد مثبت باشه، اون باید منفی باشه. حالت دو، شاهد مثبت، اونی که استریل کردیم هم مثبت. یعنی که بیولوژیکال هم سالمه، آنچه که استریل شده استریل نشده، دستگاه هم خطا داره و درست کار نمیکنه. این یعنی شرایط اضطرار و شرایط ایراد و خطر. سیکلمون ایراد داره. حالت سه، شاهد منفی، بیولوژیکال مثبت. بیولوژیکال شاهدی که گذاشتیم رشد نکرده. ببینید بیولوژیکالی که استریلش نکردیم تحت هر شرایطی باید رشد بکنه. اگر بیولوژیکال شاهدتون رشد نکرد پس اصلا ما دی بقیه کاری نداریم، میریم سراغ بیولوژیکال. یا انکوباتورمون خرابه یا بیولوژیکالمون اسپور روش نداشته که رشد کرده باشه، یا همین یه دونه بوده یا اون بچی که داریم مثلا کنار محلول ضد عفونی کننده گذاشتن و اینها بیولوژیکالا اسپورا از بین رفتن. صرف نظر از نتیجه آنچه که استریل کردیم این فرایند رو باید بازخوانی بکنیم. حالت چهارم هم اینه که اون تغییر رنگ نمیده، یعنی اون مثبت، این منفی که اینم حالتیه که اتفاق نمیفته. در هر صورت فهم و درک من از آنچه که در آن بیولوژیکال اتفاق میفته کمک میکنه که من فرآیند استریلم رو از بالا ببینم. دو تا نکته دیگه هم بگم. برای انجمن متخصصین CSST که داریم کاراش انجام میدیم یه کارهایی داریم انجام میدیم. حالا یه ذره جوانه بزنه، دانه‌شو کاشتیم، جوانه بزنه حتما بهتون اطلاع رسانی میکنم. عرض کردم اینو. یه دستگاه پلاسما رو میخوایم رایگان برای مرکزی ترجیحاً تهران باشه که بتونیم راحت تر بگیریم. یه اکیپی میخوایم تعمیر بکنیم براش، اگر کسی مرکزی داره که به اون اطلاع رسانی بکنه. دو، سه هم پیچی دیگه مراقب خودتون باشید. امیدوارم که سیکل استریل خوبی رو طی بکنید، کنار هم یاد بگیریم. علیرغم که تلاش کردم امروز کسی رو تو لایو بیارم بتونه با من گپ و گفت بکنه، نشد، ولی نترسید، باور کنید کاری نداره، میتونیم با هم دیگه صحبت بکنیم. یک روزی میرسه انقدر ما دانشمون در مورد استریلیزاسیون بالا میره، انقدر سوادمون بیشتر میشه که میتونیم به راحتی از پس هر گونه بازرسی و اعتبار بخشین. این داستان ها شوخیه. ببینید مثل گواهی نامه گرفتن میمونه. من که رانندگی بلدم، الان افسره بگه پارک دوبلو کن، نمیدونم فلان کن، اینا دیگه شوخیه دیگه. مثلا راهنما بزن، نمیدونم فلان، درسته؟
کسی که کارش رو بلده الزاماً نگرانی از این چیزها نداره. فقط خواهشم اینه که روایات رو بذارید کنار و به مستندات برسید. خیلی از ماها کارمون شروع می‌کنیم توی بیمارستان، از قبلی‌ها یه چیزایی یاد می‌گیریم، بخشیش درست نیست. ما کنار هم هستیم که با درست ها مرور بکنیم و خودمون رو ترمیم بکنیم. یه نکته هم بگم، این شاید خیلی ارتباطی به استریلیزاسیون نداره اما موضوعیه که من خیلی بهش علاقه‌مندم، دوست دارم. در خصوص شایستگی، خیلی از همکاران من تو بیمارستان به یک دلیلی نمیتونن حقشون رو بگیرن، نمیتونن واحد CSSD رو اونجوری که باید پروموتش کنن نشون بدن. ما یک مثلثی داریم به اسم مثلث شایستگی: دانایی، توانایی، مهارت. مهارت با تمرین به دست میاد، دانایی با خواندن و مطالعه به دست میاد، توانایی در وجود من باید باشه. مثلا من که IQ'م پایینه احتمالاً تو چیزای ریاضی خیلی متوجه نمیشه. من که چشم ضعیفه، خب منو بذارم تو قسمت ارزیابی، خب من چشم ندارم، تواناییش رو ندارم دیگه. نه، این سه تا من رو شایسته میکنه. من در قسمت دانایی دارم بهتون کمک میکنم، خودتون در قسمت توانایی باید بهتون به خودتون کمک بکنید. اگر لازم باشه یه بار گوش بدید، 2 بار گوش بدید. ببینید الان فرصتی پیش اومده، من آنچه که بلدم رو دارم با شما به اشتراک میذارم. 10 سال پیش، 20 سال پیش این امکانات نبوده. به نظر من این چیزها فرصتی است برای کسی که در واحد CSSD داره کار میکنه. داناتر کار کردن حتما اثر بخشی بالاتری خواهد داشت. توانایی چانه زنی هم به نسبت مدیران و بقیه همکاران هم خواهد داشت. من عزیزانی در CSSD میشناسم که رئیس بیمارستان هم جسارت نمیکنه حرف ایشون رو رد بکنه. ایشون میگه آقا این نباشه من نمیتونم کار بکنم، استیل اینجا با منه. شما تا زمانی که خودتون کاری که میکنید رو باور نداشته باشید نمیتونید انتظار داشته باشید دیگران کار شما رو باور داشته باشن. خودتون اول باید کاری که انجام میدید باور بکنید که یک کاریست علمی، یک کاریست مهندسی. ببینید CSSD پزشکی نیست، نرسینگ هم نیست. CSSD شما ته درساشو نگاه بکنید، توش شیمی وجود داره، توش فیزیک وجود داره، توش بیولوژی وجود داره، توش میکروبیولوژی وجود داره، اینا توش مکانیک وجود داره. اینها دیگه به دنیای پزشکی ارتباطی نداره. منی که شانس اینو دارم در واحد CSSD کار میکنم باید خیلی چیزها رو بدونم. مثلا به من میگن که آقا ما دستگاهمون پرینترش مثلا داده همه چی اوکیه ولی ستامون خیسه. ببینید اصلا پرینتر کافیه شما بفهمید اون چه خبره. به نظر من هر کسی که تو CSSD داره کار میکنه باید بدونه داخل CSSD داره چه اتفاق، داخل استیلایزر چه اتفاقی میفته. بعد متوجه میشه که بله این سنسورها میتونن خطا بکنن، سنسورها میتونن جن بگیرن، اشتباه بکنن و دستگاه پرینت اشتباهی بده. سواد من هرچی بالاتر بره، مطالبه من از شرکتی که داره محصولی به من میده، چه مصرفی چه دستگاه، بالاتر میره. به خاطر همینه که مثلا شیوه خرید یک بیمارستان در آلمان برای خرید دستگاه خیلی متفاوت‌تر از ماست. اونجا شرکتی که میخواد یک دستگاهی رو بخره اولا بیش از یه شرکت رو دعوت میکنن، بعد تکنیکال اینترویو میذارن، 2 تا شرکت رو بعضی موقع ها میندازن تو جون هم، شرکت ها همدیگر رو لت و پار میکنن، این وسط نگاه میکنن و نکته یاد میگیرن و برپای اینکه کدوم شرکت بکبون بالاتری داره، دیتای بیشتری داره، قدرت علمی بالاتری داره، امکان خدمات بیشتری رو داره و چیزهای از این قبیل خریدشون انجام میدن که حالا خیالشون هم از سیکل استیلشون راحته. من میخوام بیمارستان شما میام استیلایزر بفروشم، میگن اصغر میده 5 تومن، من میدم 4 تومن، شما میخرید. بعد میشه اینجوری که سوال کردن که قطعاتش نیست، خدماتش نیست یا چیزایی از این قبیل. همونطور که من میخوام خودرو بخرم باید حواسم باشه که افتر سیل سرویس داشته باشم، خدمات پس از فروش داشته باشم. در خصوص دستگاه‌ها و چیزای دیگه هم همینطوری هست. دانش بیشتر شما سیکل استیل بهتری برای بیمارستان خواهد داشت، سیکل بهتر استیل برای بیمارستان سودآوری خواهد داشت. اینه که بیایم صرفه‌جویی رو هم، چون یکی 2 تا سوالم بود در خصوص صرفه‌جویی، حالا من تو فایلم نیومد. صرفه‌جویی رو هم ما باید از جای شروع بکنیم که جای کلیدی نیست.
ما اگه مثلا به من بگن که شما، مثالشو فکر کنم توی گروه زدم، شما بین ضبط ماشینتون و مثلا لنت ترمز ماشینتون در یکی صرفه جویی کن، این مایندست منه که انتخاب میکنه که لنت ترمز ارزون تر بگیرم، ممکنه که خانوادم توش بکشتم برن تو ماشینه، یا ضبط ارزون تر بگیرم. هر دو تا گزینه به نظر درست میاد. تو یکی شما آهنگ بهتری میتونید گوش بدید، تو اون یکی ترمز بهتری. ترمز احتمالاً کیف نمیده، آهنگ کیف میده، اما ترمز اگر که نگیره به هر دلیل جون اعضای خانواده من و عزیزان منو به خطر میندازه. اینه که استریلیزاسیون هم جایی نیستش که ما از اونجا شروع بکنیم. ما میتونیم از 100 تا جای دیگه تو بیمارستان شروع بکنیم. امیدوارم روزی برسه مسئولین بیمارستان‌های ما انقدر دانش و احاطه به نسبت به استریلیزاسیون داشته باشن که این اتفاقاتی که تو بیمارستان نگاه و جای دیگه اتفاق افتاد هیچ وقت تکرار نشه. براتون روز و شب خوبی آرزو میکنم. امیدوارم که دانا باشید، دانا بمانید و با دانایان معاشرت کنید. شبتون بخیر، خدا نگهدار.